وقتی میای صدای پات از همه جا ده ها میاد. خیلی خوش اومدین به یه ویدیوی دیگه، یه ویدیوی خودمونی دیگه. دوست داشتم روند رو یه ذره عوض بکنم ولی خوردیم به یه سری داستانا، چون یه ویدیوی دیگه تو ذهنم بود اصلا که اتفاقا میخواستم استارتشم با اهورا بزنم، با اهورا نیازی، ولی نشد که بشه، اما مطمئنم که اجراش بکنم. فعلا یه ویدیو خودمونی دیگه بریم. چی شد که اصلا اومدم اینو بگم؟ داشتم توی تلگرامم میچرخیدم، یه سری کانال ما قدیم داشتیم، حالا بجز اون قمیونی و این داستانا، سری کانال داشتیم که حرفای خودمونی رو خب میزدیم، مثلا رفیق رفقا و کسایی که خیلی نزدیک بودن بهمون اون تو بودن میدیدن و این صحبت ها. بعد من داشتم میگشتم، یکی از خاطراتی که تعریف کرده بودم اون تو رو دیدم، گفتم که بد نیست بیام اینم برای شما تعریف کنم. اگه به سن تکلیف رسیدید بیاید این ویدیو رو ببینید، فرج وسط نرید بگید بابا این پیمان حسینی چقدر آدم بدیه. یه ذره با اجازهتون آها اینو بگم، دوربینو از مهدی دزدیدم، دوربین سونی است، خیلی تصویرش خوبه، ببین فوق‌العاده است. اصلا هر چی بگم کم گفتم، حالا فکر کنم شما هم حتما الان متوجهش بشید، ولی چیزی که من دارم میبینم فوق‌العاده است، اصلا حرف ندارم. اصلا مگه میشه این همه هزینه بکنی برای دوربین بعد تصویر کیفیتش بیاد پایین؟ واقعا نمیشه دیگه، ولی خیلی خوبه، فوق العاده است، دارم لذت میبرم. مثلا خودم همش دوست دارم میام جلو دوربین، میگم چه حوصله ای داره این بچه همش میاد جلو دوربین، نگو میاد خودش اینجا میبینه عشق میکنه دیگه. منم بودم خودم اینجا میدیدم واقعا عشق میکردم، همش جلو دوربین بودم. بگذاریم. تقریبا خب ما رفتیم دانشگاه 19 20 ساله اون بود دیگه، ترم 1 نه، ترم 2 نه، ترم 3، ترم 3 که 1 سال دیگه رفته بودم قم، قشنگ جا افتاده بودم، چماخمش رو در آورده بودم دیگه، همه چی اوکی بود. بعد خب من خیلی شیطون بودم دیگه، خیلی شیطون بودم. الان یه ذره وقتی وارد فضای کار شدم اون شیطنته کلا اومد پایین، هستش ها، ولی خیلی اومد پایین تر، خیلی. ما بچه پایین شهر میخواییم بریم قم، اول جاده قم میریم سوار میشیم، یعنی اینجوری نیستیم که بریم مثلا اینترنتی خرید بکنیم بلیت بگیریم، یا نه بریم مثلا تو خود ترمینال، نه ما وایسیم سر جاده، یه جایی بهش میگن میدون جهاد، اول جاده قمه. بچه های پایین شهر احتمالاً بشناسن چون اکثرا میان اونجا سوار اتوبوس میشن و میرن به سمت قم. ما هم افتادیم، راه افتادیم بریم، ساعت تقریبا 11-12 بود دیگه، پاییزم، یعنی شروع سال تحصیلی بود. اینو بگم که یکی از فانتزیای من، اصلا داستان همینه دیگه، بعد اینو بهتون بگم، یکی از فانتزیای من اون زمان، یعنی زمانی که تقریبا این فانتزی از 17 سالگی با من بود دیگه، بالاخره اون دوره فانتزیای ما اینجوری بود، حالا هر کسی یه فانتزی داره، یه دیدگاهی داره، این بودش که یه دختره بچه پولدار بالا شهری عاشق ما بشه. فیلمم زیاد می‌دیدم. آره، از اینایی که میاد با ماشین دنبالش مثلا سوارش میکنن میبرنش مهمونی و فلان، این صحبتا تو این فازا بودم. شاید باورتون نشه یه مورد اینجوری بود، ولی واقعا دیدم اصلا ما هیچ جوره به هم نمیخوریم، هیچ جوره. یعنی بود که باباش کارخونه داشت، ای دختر پول دار که بابات کارخونه داره، بعد خوشم 206 داشت. یه مدتی هم با هم در ارتباط بودیم، ولی اصلا دیدم آقا ما اصلا نمیتونیم، نمیریم، چی میگن، آبمون تو یوتیوب نمیره، بیخیال شدم. ولی باز هم این فانتزیه تو ذهن من بودش دیگه، بالاخره یکی میاد که بهمون میخوره، یه جورایی آبمون تو جوب میره و فلان، این صحبت. بغل جاده وایساده بودم، بعد منتظر اتوبوس بودم اینا، هندز فری تو گوشم، آهنگ یه صبح دیگه، یه صدایی میگه، سیوان خسروی اگه اشتباه نکنم، یه صبح دیگه، یه صدایی میگه، زندگی مال تو، این صحبت، این انگیزشی ها. همینجوری تو حال هوای خودم بودم، بعد میدیدم یه خیابون رو میدیدم، دیدم یه دونه مثلا تو بین اون ماشین های سفید و فلان و این صحبت و پراید و این داستان ها، یه دونه لندکروز مشکی داره از اونجا میاد. همینجوری یه نگاهی هم کردم و دوباره سرم آوردم پایین، موزیک رو گوش دادم و فلان و این صحبت ها. تو همین حال هوا بودم، دیدم یکی اینجوری داره دست کن میده، مثلا فکر کن اینجا سرت رو بردی پایین، اینجا داری مثلا آهنگا رو گوش میدی، تو خودتی منتظر اتوبوس، اینه دیدم یکی اینجوری توی، میگن این چیه، این دیدگاه چشمیه، دیده چشمیه، چیه زاویه دیده، یکی اینجوری داره دست تکون میده. یه دونه اینجوری نگاش کردم، دیدم اون لند کروز مشکیه یه دختره تقریبا
23 24 خوشگل، خیلی خوشگل. ببین من اینو بگم دیگه، من تعریف از خوشگل که میگم یعنی یه دختریه که تقریبا بدون آرایش یه زیبایی ذاتی داره. حالا اینو بگیم دخترها آی ببین همشون آرایش میکنن، هیچکی نیست که آرایش نکنه. آره منم اینو قبول دارم، ولی یه سری هستن که یه زیبایی درونی یه چیزی داره، یه طبیعتی داره. بعد مثلا میاد کرم پود یه چیزی میزنه، نه تویی که سر تا پا تو صافکاری نقاشی میکنی تو مثلا، بعد تازه مثلا میاد تو اینستاگرام و جایی هم عکس بذاره کلی فیلتر هم میزنه روش. بابا مگه تو چقدر زشتی لعنتی. خلاصه از اونا بود و منم جی داشتم نگاه میکردم، هنسوی هم تو گوشم و صدا هم زیاد بود، این داشت حرف میزد هی صحبت میکرد، من چی نمیفهمیدم، من همینجوری داشتم نگاهش میکردم. بعد دیدم بابا این داره حرف میزنه، هنسوی داره ببین چی میگه. مات اصلا مات شده بودم، چی میگن مات دیگه، مات شده بودم دیگه. خلاصه مات تصویر شده بود. گفتش که آقا من میخوام برم قم، بلد نیستم، نمیدونی از کجا باید برم چیکار کنم. بعد منم یه لحظه فکر کردم گفتم خب بابا اینکه اول جاده قم همین مستقیم بره میرسه به قم دیگه، این چرا داره سوال میکنه. بعد گفتم خب بابا این بچه بالا شهره دیگه، نیرفته دیگه، حتما نمیدونه دیگه. بعد همینجوری داشتم نگاه میکردم، خب موقع من خیلی شیطون بودم دیگه، داشتم نگاه میکردم گفتم که خب این اول جاده قمه، منم اتفاقا میرم قم. دانشجو هستی؟ گفتم که بله دانشجو، میرم قم، طلبه نیستم، صرفا دانشگاهم دانشگاه دولتی قمه. من اینو به همه میگفتم، یعنی ببین هر کی منو میدید هر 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 میخندید طلبه ای، نه بابا من دانشجویم، به خدا دانشجو بودم. دوباره یه نگاه بهم کرد گفتش که خب من تا حالا نرفتم این مسیرو، میشه با من همراه باشید، همراهیم بکنید تو این سفر اینجور داستانا. منم که اون موقع خیلی خوش نمک بودم، شاید هم یه جورایی زیادی نمک داشتم، گفتم که باشه فقط اذیتم نکنید. خندید گفتش که نه بابا چه اذیتی، یه سفریه که داریم با هم دیگه، حالا میریم یک ساعت و نیم تقریبا تو راه بودیم. آقا منو میگی تو دلم، تو ذهنم، تو یه جای دیگه عروسی بود که وای همون دختریه که میخوای، دختر رویایات فلان بیساره اینجور داستانا. حالا بماند که اون 23 سالش بود، من 19 20 سالم بود، 19 و نیم حالا 20. بعد اصلا دیگه برام مهم نبود دیگه سن که یه عدد و فلان و این صحبت ها و هیچ. بعد در مورد شغلش این داستان رو صحبت کردیم که خب متوجه شدم که بابا به شدت پولدار. ما هم گفتیم آقا ما هم دانشیم، مهندسی برق، آینده این مملکتیم، فلان و این صحبت ها. بستیم به خودمونو صحبت مزه پرونی و خوشنمک بازی و فلان و اینا رفتیم و تا رسیدیم به این نقطه ای بحث رو انداختیم، داستان این که ارتباط بگیریم و شماره ای رد بدلش رو این داستان. گفتش که برای این چیزا یه ذره سنت کن، ما رو میگه بابا سن یه عدد بیخیال فلان. خب آخه تو من خوب نمیشناسی. گفتم که الان دیگه من شناختم، الان دیگه به نظر من تمومه، بریم زیر داستان سفره عقد و این داستان، من دیگه تمومه، انتخابم کردم، شما اگه ناراحتی بگو حلش بکنی، ولی من انتخابم کردم. نه ببین تو واقعا من خوب نمیشناسی. شناختم دیگه بسه دیگه. گو نه ببین تو من خوب نمیشناسی. بعد یه ذره ترسیدم حقیقت. چه چیزی هست که من واقعا باید شما رو بهتر بشناسم؟ حس میکنم یه چیزی میخوای بگی. گفت آخه نمیدونم چی جوری بگم. میخوای اصلا مطرحش نکنی، بی خیالش بشی این قضیه رو. گفتم که نه حالا منطقی ام، اوکی ام، چی بگو. نگذاش، نبرداش، گفتش که من دو جنسم. گفت من دو جنسم. من دقیقاً 5 دقیقه فقط اینجوری نگاهش میکردم، خدایا چی کار رو کنم، خدایا در رو باز بکنم بیام پایین، یعنی چی دو جنسه ای بابا، مگه میشه این به این خوشگلی به این ماشین فلان اینا دو جنسه باشیم، مگه میشه لرد چی جوری دو هیچ. بعد 5 دقیقه گفت آقا گفتم چی، دست نزن به من، دست نزن، فاصله بگیر، یعنی چی دو جنسه ای، من نمیفهمم. بالاخره اینجوریه دیگه. گفتم بابا بزن بغل. بابا بزن، حالا میرسیم. گفتم نه بزن من دست من نزن، یعنی چی دو جنسه ای. گفتم اول مسیر میخوای منو اذیت بکنی؟ گفتی نه بیا بالا. تله ساره، الان که دارم بهش فکر میکنم واقعا دارم میخندم، ولی اون موقع اصلا تو شوک بودم، تا حالا هم برخورد نداشتم، یعنی بخوام بهتون منطقی حساب بکنم اولین باری بودش که من با این واژه و با این آدما مثلا از نزدیک، خیلی نزدیک بهشون مثلا برخورد داشتم اون چیزه. بعد اصلا خوشگل، خیلی خوشگل بود، اصلا مونده بودم من. بعد حالا یه
چیزی هم اومد تو ذهنم، گفتم حتما این داره من اذیت میکنه میپیچونه، ولی بعدا این کاملا پاک شد چون یه چیزایی دیدم که شاید نه یعنی یه چیزایی یه عکسایی دیدم که بعد متوجه شدم که نه مثل که کاملا قضیه جدیه. رسیدیم 72 تن. 72 تن جاییه که خب میشه گفتش که اول جاده، اول شهر قمه که اتوبوس‌ها اونجا میان و بعدش هم که پخش میشن و اینا. گفتم من همینجوری پیاده میشم اگه بشه که دیگه برم، دیگه مزاحم شما نمیشم. گفت می‌خواستی رفیق بشیم فلان بیسار اینا، چشمک زد. گفتم نه، دست شما درد نکنه، شما راه خودت برو، ما هم دیگه غلط بکنیم از این فانتزی داشته باشیم. اون رفت سوی خودش و ما هم رفتیم سوی خودمون و دانشگاه و ادامه داستانا. یه چیزی هم می‌خوام اضافه کنم بهش، اضافه بر سازمان. شاید این حرفا شاید به درد خیلی نخوره، شاید هم حالا به درد یه سری که اقتضای سنشونه بخوره و مفید باشه. البته شما ماشاءالله ماشاءالله هزار الله اکبر اصلا از ما استادترید. من واقعا نگران بچه های خودمونم که چی میخوان بشن، قراره چی بشن. این چیزی که میخوام بگم الان اصلا بهش افتخار نمیکنم. خب اصلا بهش افتخار نمیکنم چون یه سری موقعیت ها بوده، یه سری چیزا بوده که اصلاً به خواسته من نبوده ولی توش گیر کردم. یعنی شاید یه کم دلم میخواسته ولی اینجوری نبوده که به انتخاب خودم برم. من یه جمله‌ای دارم و بهشم پایبندم، مثال نقضم قطعا براش هست. این دخترها هستن که تعیین میکنن و انتخاب میکنن که کدوم پسر مخشون رو بزنن. این جمله رو خیلی بهش اعتقاد داشتم چون من خودم بارها برام پیش اومده. یعنی واقعا من یکی رو نمیخواستم ولی یهو میدیدم که من با این تو رابطه هم. یعنی چی؟ چی شد؟ چه اتفاقی افتاد؟ یه الان مثلا دست تو دست هم داریم میریم. من با چادریش بودم، با مانتویش بودم، با بی‌حجابش بودم، با بدحجابش بودم. یاد اون آهنگ شایعه افتادم، میگفت با بی پولا بودم، نمیدونم با زیر خاکی ها بودم. یاد اون آهنگ افتادم. یه سریاشون خب انتخابای خودم بوده ولی یه سریاشون صرفا تجربه‌ای بوده که تو مسیر زندگیم اتفاق افتاده. اصلا مهم نیست این چیزا، اصلا یعنی واقعا مهم نیستش که طرف چادری باشه، مانتویی باشه، بد حجاب باشه، بی حجاب باشه. مهم اینه که انسان باشه. یعنی ببین اینو کسی میگه، یعنی من خودم رو دارم میگم، کسی میگه اوایل مثلا 19 سالگی 20 سالگی میگفتم نه پسر این نه باید مثلا یعنی چی بد حجاب باشه، نه الان میگم نه اصلا ربطی نداره، مهم اینه که انسان باشه، مهم اینه که یکم فهم و شعور داشته باشه، شخصیت داشته باشه. اصلا حجابش مهم نیست، اصلا به هیچ وجه. یعنی صرفا یه ذره با شخصیت باشه، خب یعنی صرفا این ملاکتون نباشه شخصی که چادریه با شخصیت نمیدونم خیلی با شعور و با کمالات و فلانه. نه هرگز هرگز این شعوره، این شخصیته، این انسانیته کاملا یه چیز ذاتیه، اصلا به حجاب ربط نداره اصلا. یعنی اینو با قطعیت میگم و یه انتخابی داشته باشید و با یه کسی باشید که درکتون بکنه، که اینجوری نباشه که بعداً مثل پیمان حسینی تو سن 27 سالگی به این فکر بکنی که چه غلطی کردم من تو سن 22 سالگی با فلانی مثلا رفتم تو رابطه. پشیمون نشی، یو اون اصلا در سطح من نبود، واقعا من چرا با اون آدم مثلا حرف میزدم؟ حتی مثلا اون آدمی بودش که مثلا صرفا از دور میدیدی باید از دورم میرفت. حالا برعکسش هم هستا، مثلا اگه آقا هستید ادای این غیرتی ها رو در نیارید. من بودم، هیچی نیست، بدتر میشه. من هر چیزی که تو بگی کنی بودم. نه شاید یه سری چیزایی که اون طمع ها دارید فکر میکنید نبودم، آدم باشید، ولی غیرتی بازی در نیارید، گیر ندید الکی، یه جنتلمن باشید، یه با شخصیت باشید. اگه میخوای حس خوبی به یکی بدی، امنیت به یکی بدی، با غیرتی بازی و گیر دادن و شب کجا بودی و فلان بیسار این صحبت ها نیست. ببین مثل یه ماهی میمونه، ماهی رو هر چی صفر در بگیری از دستت میره، باید شل بگیری، نه حالا خیلی شل که بازم از دستت بره. چیزیه که باید حسش بکنه. بعد از اون بالا پایینایی که داشتم الان تقریبا میشه گفتش که آره دیگه 3 سال یا 4 سال، 3-4 ساله که تنها. منظورم اینه که توی هیچ رابطه‌ای نیستم. به نظر خودم آدم خوبه که خودش به یه جایگاهی برسه، به یه عقلی برسه، به یه درک و شعوری
برسه که بتونه یک نفری رو درک بکنه خب و بعد بره سراغ یه انتخاب خوب. من تو این 3-4 سال واقعا حالا میشه گفتش که یه ذرم اذیت میشدم. بالاخره آدم خوبه که یکی رو کنارش داشته باشه. من تک فرزندم هستم. اینجوری دیگه خوبه که آدم یکی رو داشته باشه به نظرم. حداقل مثلا هم کلام باشه براش. هر چی میری جلوتر انتخابت سخت‌تر میشه. چون دیدت بازتر میشه. آدمای بیشتری رو میبینی و دوست داری که مثلا یه کسی کنارت باشه که همین که کنارته باهات راه میاد، مثلا باهات هم قدم میشه یا مثلا باهاش جایی میری، حس خوبی ازش بگیری. همین. میخوام یه ویدیو دیگه هم داشته باشیم، یه سری عکسامو بهتون نشون بدم، عکسایی که حالا از قدیم دارم، حالا بچگی که نه فکر کنم از 15 سالگی دارم. یه ذره با من آشنا بشیم، نظرتون چیه؟ اگه دوست دارید توی کامنت ها بگید که اون ویدیو رو هم بگیریم و بعدش یواش یواش بریم به سمک پیمان حسینی. سمک او دقیقه اومدی جلو دور میانقدر سوتی نده دیگه. سمت اون ویدیویی که با اهورا میخوام بگیرم. اهورا استارتشه، یعنی میخوام با بقیه هم بگیرم ولی اهورا استارت. ان شاءالله که بهتر کنیم. خیلی مخلصیم. امین.